سلام و درود به همه دوستان نیکندیش و خوبم. وقتتون به خیر و شادی. به کانال نیسی دیجیتال خوش آمدید. امروز میخوایم بریم به سراغ سیسکو CCNA 2024 که با شماره آزمون 200-301 شناخته میشه. این مجموعه ویدیوها که برای شما آماده کردم تمام نکات از 0 تا 100 این دوره فوق‌العاده و دوست داشتنی رو به صورت کاربردی و عملی همراه با تئوری های مورد نیازش به صورتی بحث میکنه که شما هم بتونید همه کارهای مربوط به CCNA رو فقط با کامپیوتر و لپتاپ خودتون تمرین کنید و برای کار کردن به عنوان یک متخصص شبکه CCNA آماده کار بشید. پس وقت رو تلف نمی‌کنیم و یک راست میریم سراغ کارمون. ما برای ارتباط کامپیوترها و دستگاه‌های مختلف با همدیگه در یک مکان یا در تمام دنیا از شبکه استفاده می‌کنیم. شبکه رو از نظر بزرگی به چند دسته تقسیم می‌کنن که دو دسته اصلی اون لن و ون هستش. لن به شبکه‌هایی میگیم که معمولاً توی خونه و مدرسه و دانشگاه، توی بانک‌ها و اداره‌ها داریم. هر آفیس و دفتر کاری که دارید و کامپیوترها و پرینترها در اون به همدیگه متصل هستند رو بهش لن میگیم. توی خونه اگر شما به اینترنت وصل میشید، اون شبکه‌ای که توی خونه دارید و بهش وصل میشید و بعد با اون شبکه به اینترنت وصل میشید رو باز بهش لن میگیم. پس لن در حقیقت میشه گفت اولین تماس شما با تمام شبکه‌های دنیاست. بنابراین ما میتونیم بگیم که لن اولین ارتباط شما با کامپیوترهای دیگه و تمام دنیاست. خب من توی جلسات خودم لن رو با کشیدن یک بیضی نشون میدم. یه بیضی نماد لن هستش که دستگاه ها بهش متصل میشن. مثلا چند تا کامپیوتر یا لپتاپ و چاپگر یا موبایل و تبلت و سایر چیزها که به همدیگه متصل میشن. حالا این دستگاه ها که با همدیگه در یک مکان در ارتباط هستند رو میخوایم به سایر کامپیوترها در سایر مکانهای شهر خودمون یا سایر شهرها و یا حتی سایر کشورها متصل کنیم. به این شبکه که امروز خیلی اون رو به نام اینترنت میشناسن ون میگیم و البته اینترنت همون ون نیست. در حقیقت اینترنت یک نوع ون هستش و ون نمونه های دیگه‌ای به جز اینترنت هم داره. ولی چون اینترنت توی دنیا خیلی خیلی معروفه، اکثرا آدم‌های اینترنت و ون رو با هم یکی میگیرن. به هر حال من توی صحبتام و ترسیم شکل‌هام ون رو به صورت ابر نشون میدم که بقیه شبکه‌های لن بهش متصل میشن. چون با متصل شدن به اون میتونن به بقیه شبکه‌های لن توی دنیا متصل و مرتبط بشن. خب ما توی اولین قدم میخوایم که این شبکه لن رو برای شرکت فرضی خودمون بسازیم و بعدش با متصل کردن اون به اینترنت به سایر لن ها، مثلا به شعبه دبی یا شعبه اهواز از شرکت خودمون متصلش کنیم. در این مجموعه درس من تمرین ها و ساختن شبکه ها و تنظیمات اون رو توی 3 تا محیط مختلف براتون پیاده سازی میکنم. اول توی محیط سیمیلیتور یا شبیه ساز، بعد در محیط ویرچوال یا محیط مجازی و بعد میریم سر وقت محیط فیزیکی یا فیزیکال که توی هر محیط تلاش میکنم تا عناصر اون محیط رو تا حد ممکن به صورت کامل بهتون شرح بدم. خب برای اولین قدممون میریم سر وقت محیط شبیه ساز پکت تریسر. از ورژن 3 و 2 استفاده میکنم برای شروع کار. اگر این نرم افزار رو ندارید، لینک اون رو توی توضیحات گذاشتم، میتونید از توی لینکی که توی توضیحات هست این نرم افزار رو دانلود کنید و نصبش کنید. نصبش ساده است، ولی اگر خواستید میتونید به لینکی که این بالا براتون گذاشتم مراجعه کنید و ویدیوی آموزش مربوط به نصب پکت تریسرهای ورژن‌های مختلف رو ببینید و استفاده کنید. شبیه سازه پکت تریسر رو من توی 3 تا ورژن 3 و 2، 6 و 2 و 8 و 2 استفاده خواهم کرد که هر کدوم مزایا و معایب خودشون رو داره. بنابراین ازتون میخوام تا اجازه بدید با توجه به مزایای هر کدوم توی تمرین هامون از هر 3 محیطش استفاده کنیم. خب همونطور که بهتون گفتم برای شروع کار من از 3 تا پکت تریسر استفاده خواهم کرد برای شبیه سازی، برای سیمولیت کردن.
سیسکو پکت تریسر ورژن 3 و 2، سیسکو پکت تریسر ورژن 6 و 2 و سیسکو پکت تریسر ورژن 8 و 2. هر کدوم اینها همونطور که قبلا اشاره کردم مزایا و معایب داره و من به خاطر مزایاشون و اون سودمندی که دارن در وقت خودش میام از هر یک از این ورژن ها استفاده میکنم. الان برای شروع من مایل هستم از ورژن 3 و 2 استفاده کنم که لینکش رو در پایین توضیحات براتون گذاشتم. رانش میکنم تا اجرا بشه و وارد محیط پکت تریسر ورژن 3 و 2 میشیم. پکت تریسر ورژن 3 و 2 یک محیط نسبتاً قدیمی داره. شما فقط میتونین به صورت مربعی ازش استفاده بکنین، یعنی با کوچیک بزرگ کردن هر کدوم از ضلعاش نسبتاش تغییری نخواهد کرد. 3 تا تب داره: تب توپولوژی، سیمولیشن و ریل تایم. معمولا کارهامون رو توی توپولوژی انجام میدیم و بعد برای اینکه ببینیم شبکه‌ای که درست کردیم درست کار میکنه یا نه میریم تو قسمت سیمولیشن که الان نمونهش رو اندازی میکنیم. همونطور که اشاره کردیم برای ساختن یه شبکه شما احتیاج دارین به سویچ. اگر بار اوله که وارد محیط پکت تریسر میشین حتما بیاین توی قسمت آپشن سیمپل مود رو تیک بزنید، یعنی تیک سیمپل مود و تیک انیمیشن حتما این دوتا تیک زده شده باشه. میتونین با زدن F5 و F3 هم این تیک ها رو بزنید یا روشون کلیک کنین تا تیک گذاشته یا برداشته بشه. میام یک دونه سویچ میگذارم، دارم یک شبکه لن میسازم و بعد با کلیک کردن روی پی سی میام و 3 تا کامپیوتر در اینجا قرار میدم. برای متصل کردن کامپیوترها به سویچ شما احتیاج دارید تا از مدیا استفاده کنید. مدیا یا کابل یا رسانه یا هر چیزی که این کامپیوترها رو به سویچ متصل کنه. میام روی کانکت کلیک میکنم روی سویچ و کلیک میکنم روی پی سی. ببینید به راحتی اینها به هم دیگه متصل میشن و شماره میگذاره اینجا به این معنا که میگه پورت 0/0 که بهش بگم 00. پورت 00 سویچ رو وصل میکنه به پورت 0 این کامپیوتر. اگر سیمپل مود رو تیک نگذاشته باشید اون وقتی که میایید کانکت رو میزنید ازتون سوال میکنه که شما برای کانکت کردن این سویچ به این پی سی میخواید از چه نوع کابلی استفاده بکنید. انواع مختلف کابل ها رو اینجا گذاشته که من ناچار میشم برم در مورد مدیا صحبت کنم. به اون چیزی که یک دستگاه رو به یک دستگاه دیگه یا به شبکه متصل میکنه اصطلاحاً مدیا میگیم. مدیا 3 نوع هست. نوع اولش کابل های مسی هستن که معروفن به کاپر یا کابل های مسی. این دسته ای که اینجا میبینید این گروه همگی کابل های مسی هستن. همچنین فون و کنسول اینها هم کابل های مسی محسوب میشن. دسته دوم فایبر اپتیک هست یا فیبر نوری که اینجا توی این کابل ها با این سمبل شما میشناسیدش، با این خط نارنجی رنگ. و دسته آخر، دسته گروه سوم وایرلس هست یا امواج رادیویی که باز اونها رو با این سمبل خطوط موازی میشناسید. همونطور که ما اینجا توی این شکل اومدیم و برای نشون دادن اتصال لپتاپ و یا تبلت و موبایل به شبکه لن این خطوط موازی رو کشیدیم. این الان مدیای وایرلس رو نشون میده و این خطوط کابل های کاپر رو نشون میده. وقتی توی پکت تریسر توی حالت سیمپل مود نباشید، سیمپل مود یعنی حالت ساده، اگه تو حالت ساده نباشین برای هر موردی از شما سوال میکنه. از جمله اینجا وقتی رو کانکت کلیک میکنم سوال میکنه، میگه چه نوع کابلی رو میخوای انتخاب کنی. معمول ترین کابل شبکه‌ای که در حال حاضر استفاده میشه توی اداره ها و سازمان ها، توی خونه ها، همه جا به عبارتی این کابل هست. کابل کاپر استریت روب که معروف به کابل استریت، کابل مستقیم. من
کابل استریت رو انتخاب میکنم که خودش هم البته انتخاب کرده، کلیک میکنم روی سویچ. اینجا سوال میکنه، میگه که این سویچ پورت ها و محله های اتصال مختلفی رو داره، شما میخواید به کدام یک از پورت ها این کابل رو متصل کنید؟ من اولین پورتی که کاپر فست اترنت باشه رو اینجا انتخاب میکنم. میبینیم که 3 تا پورت داره برای کابل های مسی برای کاپر که کاپر فست اترنت هستن و 2 تا داره برای فایبر فست اترنت یعنی فیبرای نوری. پس به این سویچ الان 2 تا فیبر نوری میشه متصل کرد و 3 تا کابل مسی. به عبارت دیگه میشه 5 تا دستگاه بهش متصل کرد که از این دستگاه ها 3 تاشون مسیه، 3 تاشون کابل مسی معمولی دارن و 2 تاشون فیبر نوریه. یه پورت کنسول هم اینجا داریم که بعداً در موردش صحبت میکنیم. پورت کنسول یادتون باشه پورت شبکه نیست، پورتیه که برای تنظیمات سویچ ها و دستگاه ها ما ازش استفاده میکنیم. بنابراین با پورت کنسول کاری ندارم، میام روی فست اترنت کلیک میکنم. اینجا کلیک میکنم، روی این کامپیوترم با سوال میکنه، میگه که میخوای از کاپر فست اترنت استفاده کنی یا پورت RS232. پورت RS232 یک پورت سریال هست که ما برای اتصال به پورت های کنسول ازشون استفاده میکنیم و پورت شبکه محسوب نمیشه، پورت سریال هست. این پورت کاپر فست اترنت یه پورت شبکه است. اصطلاحی که ما داریم توی شبکه های لن، به شبکه های لن، به استاندارد شبکه های لن میگیم شبکه اترنت. بنابراین کابل هایی که استفاده میکنیم کاپر فست اترنت در حقیقت داره میگه کابل های مسی که برای شبکه های فست اترنت، برای اترنت سریع ازش استفاده میکنیم که الان میام بعد توی یه جدولی اینها رو به شما شرح بدم. فست اترنت رو انتخاب کنم، این دوتا هم متصل شن، چون من نمیخوام خودم رو درگیر انتخاب پورت ها هیچ جا بکنم، نه توی سویچ نه توی پی سی و نه انتخاب کابل ها. میام توی آپشن سیمپل مود رو انتخاب میکنم، میگم فعلا من نمیخوام درگیر کابل ها باشم، هم کابل های معمولی رو استفاده کن که میاد همیشه خودش کابل های فست اترنت رو، کاپر فست اترنت رو استفاده میکنه و پورت هایی هم که استفاده میکنه پورت های کاپر فست اترنت هست. خب اگر ظاهر یک سویچ رو بریم نگاه کنیم، من کلیک میکنم روی این سویچ تا بهم نمایشش بده. اگر نگاهی بندازین به این سویچ، این تنظیمات ساده رو خودش داره. من میگم ساده ولی طبیعتا با اون دوستانی که اولین بار اینها رو نگاه میکنن به نظرشون خیلی پیچیده میاد. این خیلی ساده هست، من بهتون توضیح میدم که هر کدامش چه معنایی داره که بعد با معناهاش آشنا شدین میبینین که چقدر ساده است. حالا همین مواردی رو که اینجا یاد میگیرین توی دستگاه های دیگه هم معادل و مشابهش رو دارین که بتونین دستگاه دیگه رو هم تنظیمات انجام بدین. اینجا سلکت پورت گفته شده چه پورت هایی داره. گفته این دستگاه الان 4 تا پورت داره از این مدل، نمیدونیم چه مدلی هستن، ولی اگر بیام اینجا که خالیه کلیک کنم به میگه چه مدل پورتی میخوای توی این پورت های خالی جایگزین کنی، توی این محل های خالی چه نوع پورتی میخوای بذاری و میبینین که انواع پورت هایی رو که میتونه بگذاره رو نشون داده، با رنگ و با اسامیشون معرفیشون میکنه. از جمله این نارنجی ها کاپر فست اترنت هستن، پورت اترنت سریع مسی. خب من دیگه کلمه مسی رو استفاده نکنم، به هر حال تمام فست اترنت‌های معمولی که شما دارید همگی کاپر هستن، بنابراین کلمه کاپر رو دیگه تکرارش نمی کنم. معمولا وقتی شما صحبت که میکنید وقتی میگین پورت اترنت منظورتون همون فست اترنته، مگه اینکه بگین گیگابیت اترنت. یعنی الان توی صحبت محاوره‌ای شبکه معمولمون هر جا وقتی صحبت از شبکه میکنیم میگیم بله این پورتش اترنته، منظورمون حداقل فست اترنت هست. پورت های اترنت پورت هایی که قدیمی شدن کمتر استفاده میشن، فست اترنت معموله، هرچند الان دیگه روی آوردیم به گیگابیت اترنت که باز یه توضیحاتی در ادامه در مورد این پورت ها میدم. این دوتا نمونه هم میبینین که فایبر فست اترنت هست و فایبر گیگابیت اترنت. معمولا شما در کامپیوترها از فیبر استفاده نمیکنین، از فیبر نوری.
از کاپرها استفاده میکنین. پس این 4 تا پورت فست اترنت همراه با 2 تا پورت فایبر فست اترنت، 2 تا پورت فیبر نوری داره این سویچ. کامپیوترها پورت فیبر نوری ندارن. خب قبل از اینکه برم و باز در مورد این صفحه توضیحات بیشتری بدم، بیاین یکم در مورد سویچ ها صحبت کنیم. میخوام سویچ بخرم، از کجا برم سویچ بخرم؟ بذاریم بریم یه چند تا فروشگاه اینترنتی رو سر بزنیم و در مورد سویچ ها اطلاعات بیشتری ازشون بگیریم. معمولا برای سرچ کردن توی فروشگاه الکترونیکی من به چند جا سر میزنم، می نویسم که سویچ نتورک، سویچ شبکه. پیشنهادهایی که داره توی آمازون هست، من برم و وارد آمازون بشم. از طرفی برای مثالهای فارسی میتونم از دیجیکالا هم استفاده بکنم و وارد دیجیکالا بشم. بنابراین وارد دیجیکالا و آمازون میشم برای اینکه بهتون نشون بدم به چه شکل شما میتونید سویچ خرید بکنید. طبیعتا قصد تبلیغ هیچ برند خاصی رو ندارم و یا هیچ سایتی رو، سایت های دیجیکالا و آمازون رو از این جهت بهشون علاقه دارم که میتونم برم و مشخصات فنی رو توشون مطالعه کنم. خب بیاین اینجا سر وقت این سویچ ها، این نمونه سویچ ها رو ببینید. مثلا این یک سویچ رو میگم توی یه تب جدا باز کن. این سویچ رو چکش بکنید. این سویچ دارای 4 قسمت 4 پورته هست. 4 ضرب در 4 16 تا. 16 تا پورت داره، یعنی 16 تا دستگاه میتونه به این سویچ متصل بشه. ویژگیاشو اینجا شرح داده، گفته این پورت ها این سرعت ها رو دارن، سرعت 10 100 و 1000. واحد سرعت شبکه مگابیت پر سکند هست. وقتی داریم در مورد سرعت شبکه صحبت میکنیم، صحبتمون در مورد Mbps هست. Mbps M بزرگ و BPS کوچک مفهوم مگابیت پر سکند رو داره. تعداد بیت، تعداد میلیون بیت در ثانیه. شبکه ها رو از این لحاظ که چقدر سرعت دارن تقسیم بندی میکنیم به این گروه ها. اولین شبکه، شبکه اترنت هست. شبکه اترنت شبکه هست با سرعت 10 مگابیت پر سکند که همونطور که اشاره کردم الان قدیمی محسوب میشه و خیلی معمول نیست. فست اترنت با سرعت 100 مگابیت پر سکند خیلی وقتی که جایگزین اترنت شده و از فست اترنت استفاده میشه. و گیگابیت اترنت با سرعت 1000 مگابیت پر سکند. فراموش نکنین که خود مگابیت پر سکند معنای میلیون داره، یعنی 1000 میلیون بیت در ثانیه. گیگابیت اترنت با سرعت 1000 مگابیت پر سکند الان جزو معمول ترین ها هست که باز هم داره حرکت میکنه به سرعت 10 گیگابیت اترنت. 10 گیگابیت، این سه تا صفر رو میخونیم گیگابیت. 10 گیگابیت اترنت. معمولا 3 تا صفر رو داشته باشین منظور عدد 1000 هست. عدد 1000 رو توی بحث‌های کامپیوتری میگیم کیلو. حالا اگر 1000 کیلو باشه بهش میگیم مگابیت و اگر مگابیت رو شما 1000 برابر کنین بهش میگیم گیگابیت. بنابراین اینجا 1000 مگابیت پر سکنده که در حقیقت میشه 1 گیگابیت. اینجا 10,000 مگابیته که بهش میگیم 10 گیگابیت یا 10 گیگابیت اترنت. و بالاترین سرعتی که در حال حاضر امکانش هست که استفاده بشه توی شبکه‌های اترنت، شبکه‌های 40 گیگ هست. 40 گیگابیت اترنت که با سرعت 40,000 مگابیت میتونن کار بکنن، معروف هستن به شبکه‌های 40 گیگابیت. کلمه‌های اترنت، فست، گیگ، 10 گیگ و 40 رو استفاده میکنن به عنوان خلاصه‌ای بر این انواع شبکه. خب
برگردم به سر وقت بحثای سویچ هم. توی سویچ ها وقتی میخواین یه سویچ خریداری بکنین، پورت هاش رو، تعداد پورت هاش اهمیت داره. پارامترهای مهم برای خرید کردن یک سویچ، تعداد پورت ها یکی از اولین موارد هست. چند تا پورت داره؟ چون این چند تا پورت مشخص میکنه که چند تا دستگاه میتونه بهش متصل بشه. توی این مثال 16 پورت. آیتم بعدی سرعتش هست. این پورت ها با چه سرعتی میتونن کار بکنن؟ معمولاً سرعت های مختلفی ذکر میشه، ولی اون سریع ترین سرعت برای ما باز ملاکه. داره اشاره میکنه، میگه که این سویچ میتونه با سرعت 1000 کار بکنه. طبیعتاً چون با سرعت 1000 مگابیت پر سکند میتونه کار بکنه، با سرعت 110 یعنی سرعت های کمتر هم میتونه کار بکنه. میتونین بیاین پایین تر تو قسمت مشخصات، روی مشخصات کلیک کنین و توضیحات بیشترش رو بخونین. اینجا اشاره کرده، گفته نوع پورتاش گیگابیته. اشاره کردیم گفتیم منظور از گیگابیت یعنی سرعت گیگابیت اترنت. پس هر جا گفتن که پورت گیگابیته یعنی میتونه با سرعت 1000 کار بکنه. یک پورت وقتی با سرعت 1000 کار کنه یعنی با سرعت‌های کمتر هم میتونه کارش رو انجام بده. خب داشتیم در مورد فاکتورها و پارامترهای مهم سویچ ها صحبت میکردیم. تعداد پورت، سرعت پورت و طبیعتاً قیمت یا بودجه‌ای که ما داریم. حالا این قیمتایی که اینجا نوشته چون به تومن هست و تومن اصلا ثباتی نداره توی بحث‌های علمیمون، توی بحث‌های اقتصادی ثباتی نداره. من هیچ بحثی روی تومان نمی‌کنم چون ممکنه همین الان که داریم در مورد این صحبت می‌کنیم هفته آینده این قیمت‌ها تغییر بکنه. این جزء متاسفانه ویژگی‌های بد کشور ما هست که 4 تا آدم عاقل اقتصادی نداریم که بتونه تصمیم گیری بکنه و قیمت‌ها رو تثبیت کنن. خدا رحمت کنه اون کسایی رو که قیمت‌ها رو همیشه تثبیت می‌کردن. اما توی قسمت آمازون اگر برم اینجا میتونم سویچ ها رو ببینم، رو قیمت هاشون هم میتونم صحبت بکنم، چون که قیمت ها مطمئن باشین هفته بعد که همین هست و تغییری نخواهد داشت و همینطور ماها و سالهای دیگه. اما این سویچ دیلینگ که میبینین که تعداد پورت هایی که داره از این نمای روبرو اگر ما ببینیمش و صاف بشه اینها، میبینین که یک دستگاه 8 پورت است، یک سویچ 8 پورته و حالا نماهای مختلفش هم ببینیم. از پشت، جعبه پشتش تنها یک پورت داره برای اتصال آداپتورش، برای اتصال برقش، بهش میگیم اینترفیس پاور. کلمه اینترفیس و پورت رو معادله هم استفاده میکنیم. اینجا یه اینترفیس داره، یه پورت داره برای پاورش، یک محل داره که اگر بخواین احیانا به جایی بتونین قفلش بکنین و از روبرو هم که میبینین فقط پورت داره. نمیدونم این پورت ها فست ترنتن یا نه، میام اینجا توضیحات رو میخونم. نوشته 8 پورت، 8 پورت گیگابیت سویچ هست. پس اینها پورت های 1000 هستن، سرعتشون 1000 هست و اینجا هم باز توی توضیحات نوشته که میتونه با سرعت 10، 100 و 1000 کار بکنه. ضمناً دو تا نکته گفته این نوع سویچ آن منیج هست، غیر قابل مدیریت هست. آن منیج یعنی چی؟ یعنی این سویچ شما هیچ تنظیمی روش نمیتونید انجام بدین. کلا نکته‌ای که در رابطه با سویچ باید بدونید اینه، سویچ ها بچه‌ها دکمه روشن و خاموش ندارن. پشت سر این سویچ رو نگاه کنید، فقط کابل اتصال برق داره، هیچ کلیدی برای روشن و خاموش کردن نداره. توی امتحانات نتورک پلاس این تست رو دیدم، موقع آزمون سوال کرده بودن که کدوم یکی از این دستگاه‌های زیر دکمه روشن و خاموش نداره. یادتون باشه سویچ از این مدل ها هست. سویچ دکمه روشن و خاموش نداره، بقیه دستگاه‌ها معمولاً دارن ولی سویچ ها ندارن. و سویچ ها به دو دسته تقسیم میشن. یه دسته سویچ هایی که منیجیبلن، قابل مدیریتن، منیج میشن، یعنی میشه اونها رو بهشون وصل شد، در داخل اونها تنظیمات زیادی رو انجام داد. مثلا این پورت ها رو خاموش کرد، روشن کرد، امنیت رو روشون برقرار کرد، پورت سکیوریتی و ویژگی‌های بسیار زیاد دیگه رو میشه روشون فعال کرد. اونهایی که منیجیبل هستن.
حالا هرچی پیشرفته تر باشن امکاناتی که میشه روشون مدیریت کرد خیلی خیلی بهتر هست. اما این سویچ آن منیجیبل است، اصلا قابل مدیریت نیست. آن منیج سویچ یه سویچ غیر قابل مدیریته. معمولا شما وقتی سویچ های منیج و آن منیج دارین، منیجیبل و آن منیجیبل دارین، توی قیمت ها میتونین متوجه بشین سویچ های منیجیبل خیلی گرانتر هستن از سویچ های آن منیجیبل. خب می نویسم که سیسکو سویچ، یه چند تا سویچ های سیسکو بهمون نشون بده. میبینید که همون سویچ 8 پورتی رو که اونجا با قیمت 70 درهم داشتین اینجا با قیمت 547 درهم دارین. به چه دلیل؟ اجازه بدید این رو بازش کنیم توی یک تب، بیام سر وقت تب مشخصاتش رو بهتون نشون بدم. ببینید چه ویژگی هایی داره. ویژگی هایی که داره 8 تا پورت GE مخفف گیگابیت اترنت و ویژگی های دیگه ای داره، از جمله اینکه PoE داره. حالا بعدها مفصل تر میخونیم. PoE یعنی این پورت ها میتونن جریان برق رو هم در داخل خودشون داشته باشن که امکان خیلی خوبیه، خصوصا وقتی شما میخواین دوربین های مداربسته و دستگاه هایی رو، رادیوها و اینها رو وصل کنین به سویچ ها، دیگه احتیاجی نیست آداپتور برق جدایی داشته باشن. میام پایین تر مشخصات فنیشو اینجا باز نگاهی بهش میندازم، از جمله اینکه سرعتش رو نوشته با چه سرعتی داره کار میکنه، چه ویژگی‌هایی داره و حالا قدرت‌های مدیریتی، امکانات مدیریتی هم که داره رو اینجا شرح داده. برم باز نمونه‌های دیگه ای رو ببینم، از جمله این نمونه رو و خب این نمونه هم باز نمونه خوبیه. به این کابل دقت بکنید. به این کابل، به این سر کابل ما میگیم RG45. RG45 کابلیه که متصل میشه به پورت های اترنت و فست اترنت و گیگابیت اترنتتون. این پورت ها از این پلاگ ها استفاده میکنن. بذاریم بریم سر وقت اینجا رو باز دقت بکنین. یک سویچ داریم که 24 پورت گیگابیت اترنت داره و بچه ها 2 تا SFP داره. SFP پورت های فیبر نوریه. این 2 تا پورت الان پورت های فیبر نوری هست که البته در حقیقت خود پورت ها نیستن. اینجا محلیه که شما میتونین برین پورت های SFP رو، اصطلاحاً بهشون میگیم ماژول SFP، میتونین برین پورت های SFP رو، ماژول های SFP رو خریداری بکنین و اینجا اضافهشون کنین. یعنی این سویچ همچنان که داره از کابل های مسی استفاده میکنه، 24 تا پورت داره برای کابل های مسی، میتونه 2 تا فیبر نوری هم بهش متصل بشه. نمونه های مختلف باز از سویچ ها رو اینجا میبینین. چندین سویچ کوچیک و بزرگ با پورت های مختلف رو اینجا گذاشته و حالا مشخصات فنی رو که داره رو میتونین بعضا بیاین بعدها بخونیم. اینجا من میخوام که فعلا با این ماجراهایی که درگیرشیم آشنا بشین. یکی این که شما سویچ هایی که میرین خریداری میکنین به تعداد پورتش و نوع پورتش توجه داشته باشین. این 2 تا پورتی که اینجا هستن فیبرای نوری همون SFP هایی هستن که اینجا دارین میبینینشون. این یک نمونه دارای 4 تا پورت فیبر نوری هست و پورت های کابل های مسی، فست اترنت یا گیگابیت اترنتی که داریم. اینجا رو اگر بخونم 24 پی 4G منیج سویچ. بچه ها این پورت ها من استانداردها رو بهتون گفتم که 10 100 1 گیگ، 10 گیگ و 40 گیگ هست.
این پورت ها الان میتونه با سرعت 4 گیگ کار بکنه و منیجد هست، قابل مدیریت هست. خب نمونه‌های دیگه هم اینجا دارین با پورت های بسیار زیاد. میبینین 48 تا پورت گیگابیت اترنت داره و حالا معمولاً یه چند تا پورت جداگانه. توی این شکلی که اینجا دارینم من آمدم، اگر دقت کنین یه پورت رو جدا کشیدم. معمولاً سویچ هاتون سعی میکنن 1 یا 2 یا 4 پورت رو جدای از بقیه پورت ها بذارن که دستگاه های خاص رو به این پورت های جداگانه وصل کنن. به این پورت های جداگانه اصطلاحاً میگیم پورت های آپلینک، پورت های آپلینکتون. خب برگردم اینجا، با سویچ ها و انواع پورت هاشون و انواع مدیایی که میشه استفاده بکنیم آشنا شدیم. بیایم این سناریوی لنی رو که داشتیم برسونیم به مرحله بهره برداری و راه اندازیش بکنیم. خب چی بکنم؟ کارمون البته با سویچ ها تموم نشده، برمیگردیم، هنوز کلی باهاشون کار داریم. من میام اینجا توی این کامپیوتری که هست کلیک میکنم، پیسی نیم رو دارم اینجا. دوستان هر دستگاهی توی شبکه میتونه 6 نوع نام و نشانی داشته باشه، 6 نوع نام داشته باشه. حالا این نام ها گاهی اوقات به صورت نشانی و آدرس هستن، گاهی اوقات به صورت کلمات هستن. به همین دلیل کلمه نام و آدرس رو من معادله با هم دیگه استفاده میکنم. کامپیوترها میتونن 6 نوع نام داشته باشن. معمول ترین نامش نیم هست که اصطلاحاً بهش میگیم نام معمولی یا به انگلیسی هاست نیم، نام میزبان. اسم این کامپیوتر الان پی سی 0 هست، من میخوام تغییرش بدم. اسمشو میذارم کلاینت خط تیره 1. این اولین مدل نامی هست که همه دستگاه ها دارن. موقع کار متوجه شدین مثلا با دوستتون مشغول کار هستین، میخواین با بلوتوث به هم دیگه متصل شین یا میخواین به یک وای فای، به یک وایرلسی، به یک چیزی وصل بشین. هر چیزی توی دنیای تکنولوژی داره یک نامه. نام دستگاه ها رو توی شبکه ما بهش میگیم هاست نیم یا نام معمولی. الان نام این کامپیوتر رو من گذاشتم کلاینت 1. دومین نوع نامی که استفاده میکنیم نام فیزیکی هست یا مک آدرس. من البته میگم دومین نام، ولی نام ها ترتیب ندارن. 6 نوع داریم. یکی از نوعهاش نام معمولی هست. نوع دوم مک آدرس هست یا آدرس فیزیکی. توی دستگاه ها میگیم مک آدرس یا آدرس فیزیکی که این نسبت به بقیه نام ها خیلی منحصر به فردتر هست، چون توی کارخونه روی دستگاه ها زده میشه، هک میشه و دستگاه ها در کارخونه دارای این نام میشن. به همین دلیل بهش نام فیزیکی میگن. بعدها در موردش بیشتر صحبت میکنیم. اما نامی که من میخوام الان بدم و این شبکه رو استفاده کنم IP آدرس هست که IP آدرس باز هم دو نوع داره، خودش نوعهای مختلفیه. IP ورژن 4 داریم و IP ورژن. الان تو این لحظه من میخوام از IP ورژن 4 استفاده کنم. هر موقع کلمه IP رو استفاده میکنیم منظورمون IP ورژن 4 هست، مگر اینکه به صراحت ذکر بکنیم که داریم از IP ورژن 6 نام میبریم. من اومدم به این دستگاه اسم کلاینت 1 رو دادم، با مک آدرسش کاری نداشتم و IP آدرسش رو دادم 192.168.1 که در مورد این IP صحبت خواهیم کرد. فعلا این شماره رو به همین شکل میدم. کلیک کردم روی قسمت سابنت ماسک، خودش به صورت اتوماتیک آمد و 3 تا 255 صفر رو اینجا وارد کرد. میام سر وقت دستگاه دوم، احتیاجی نیست این پنجره رو ببندین. اگر بیام رو دستگاه دوم کلیک بکنم خودش پنجره ویرایش PC 1 رو، نامی که اینجا هست رو میاره که شما مواردی رو که میخواین ادیت کنین. من میام نامش رو میگذارم کلاینت 2
و آی پیش رو هم میدم 192 168 70. قبلی رو داده بودم 71، اینو میدم 72. مثل همون کلاینت 1 کلاینت 2 کلاینت 3. در حقیقت یه جورایی انگار این ابتداش رو من ثابت نگه داشتم، این تیکه چهارم رو دارم تغییر میدم 1 2 3 و الی آخر. به همین ترتیب میرم سر وقت سومین پی سی، عنوانش رو میذارم کلاینت 3 و آی پی آدرسش هم میدم 192 168 73. خب تنظیماتم تموم شد. یک سویچ آوردم، 3 تا کامپیوتر آوردم، کامپیوترها رو با کابل وصل کردم و بعد اومدم کامپیوترها رو تنظیم کردم، نامشون، آی پیشون و ماسکشون، که در حقیقت فقط این اهمیت داشت که تنظیم بشه آی پی. بقیه رو من برای وضوح شکل هام استفاده کردم و ماسک هم که خودش اتوماتیک تنظیم شد. حالا میخوام ببینم آیا این شبکه‌ای که من اینجا درست کردم، برپا کردم، درست کار میکنه یا درست کار نمیکنه. برای اینکه تست بزنم این شبکه رو میام توی سیمولیشن این قسمت و روی این علامت که اصطلاحاً بهش میگیم پاکت کلیک میکنم. یه پاکت با یه رنگ خاصی به من داده میشه. اطلاعات توی شبکه به صورت پاکت منتقل میشه. به همین دلیل هست که به این نوع شبکه ها پکت سویچینگ هم میگن، چون کارها به صورت پکتی انجام میشه. برای اینکه من تست کنم آیا این شبکه درست کار میکنه یا نه، یه پکت جدید برمیدارم. میگم که فرض کنم از کلاینت 1 یه پکتی میخواد بره به کلاینت 3، آیا امکانش هست؟ آیا میره؟ هیچ اعتراضی نکرد. اینجا زد که قراره از کلاینت 1 به کلاینت 3 یه پکت ارسال بشه. یه پکت دیگه هم اضافه میکنم، میگم که قراره از کلاینت 2 بره به کلاینت 1. اینجا باز اون پکت دوم رو هم اعلام کرده که همزمان کلاینت 1 یه پکت میفرسته واسه کلاینت 3، کلاینت 2 هم یه پکت میفرسته واسه کلاینت 1. اطمینان پیدا کنین که انیمیشن تیک خورده باشه. میام اینجا و کلیک میکنم، میبینین که بسته ها به سویچ ارسال میشن و از توی سویچ پخش میشن، میرسن به مقصدشون. اگر دقت بکنید با این دکمه شما میتونین سیمولیشن رو، شبیه سازی رو پلی کنین. با این دکمه میتونین نگهش دارین. اگر این دکمه ها رو بزنین یک مرحله به جلو و یک مرحله به عقب حرکت میکنه. به عنوان مثال من میام اینجا متوقفش میکنم، پکت های ارسال شده توی سویچ مسئول پخش کردنشونه. اینجا تیک سبز به این معنا یعنی اینکه پکت ها رسیده و صحت داده ها و استفاده از اونها رو داره تایید میکنه. بنابراین شبکه من الان داره کارش رو درست انجام میده. بیاییم برگردیم به توپولوژی. برم روی کلاینت 3 آی پی شو پاک کنم. بگم آقا این کلاینت 3 آی پی نداره. نام داره، نام معمولی داره ولی داره آی پی نیست. اگه برگردم تو سیمولیشن و ارسال رو انجام بدم ببینیم چه اتفاقی میفته. نگاه کنین توی دریافت ها پکتی که واسه کلاینت 3 ارسال شده بود، نه کلاینت 3 تونست اونا رو دریافت کنه نه کلاینت 2، ولی پکت سبز رنگ که از 2 به 1 میرفت ارسال شد. اگه بیام این رو پکت ها رو پاک کنم، دوباره بگم آقا یک پکت از کلاینت 1 بفرست به کلاینت 3، اینجا بهتون پیام میده، میگه the PC does not have any functional ports. این کامپیوتری که شما میخواین براش ارسال انجام بدین پورت عملیاتی نداره. Please select another device. میگم اوکی. پورت عملیاتی یعنی چی؟ پورتی که من با زدن این دکمه کنسل که اینجا هست پکت رو صرف نظر کنم، بیام رو وقتی یک پورتی دارای آی پی نیست عملاً عملیاتی نیست و تو شبکه ایترنت ازش استفاده نمیشه کرد. بنابراین یادتون باشه برای اینکه یک شبکه بتونه کارش رو انجام بده
دستگاهاش باید هم مک آدرس داشته باشن که قطعا دارن، چون کارخونه ها این مک آدرس ها رو دستگاه ها میگذارن. اما برای اینکه ازش استفاده بشه باید آی پی هم داشته باشن که اون آی پی ها رو ما باید بگذاریم و ازشون استفاده کنیم. خب مدت زمان صحبتام طولانی شد توی این ویدیو. من نمیخوام ویدیوهام طولانی باشن که شما حوصلتون سر نره و بتونین کار رو انجام بدین. توی ویدیوهای بعد بحثم رو ادامه میدم و میایم سر وقت اینکه ببینیم مک آدرس چی هست، آی پی آدرس چی هست و چه مقادیر رو میتونیم برای این موارد بگذاریم. من میام و مجددا آی پی 73 رو اختصاص میدم به کلاینت 3، میام توی سیمولیشن و چک میکنم که ببینید مشکل با تنظیم آی پیش برطرف شد. خب امیدوارم که مطالب این جلسه براتون مفید بوده باشه. لطفا اگر مطالب این جلسه براتون مفید بود و تا حالا سابسکرایب نکردین لطفا سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنین تا ویدیوهای جدید رو بهتون اعلام بکنه. و اگر خوشتون اومد از این ویدیو ممنون میشم که دکمه لایک رو روی این ویدیو بزنید. توی ویدیوهای بعد شما رو میبینم و براتون آرزوی روزهای بهتری رو دارم. تا درودی دیگر بدرود. من کاظم نیسی هستم و شما تماشاگر یکی از ویدیو درس های پک جامع کامپیوتر، شبکه و امنیت بودید. امیدوارم این ویدیو درس برای شما مفید بوده باشه. تا ویدیو درس دیگه شما رو به یگانه بزرگ میسپارم.